دوستو در این درس روی کلمه کال کار میکنیم. کلمه کال فقط معنای زنگ زدن را نمیده. معنای تماس گرفتن، مثلا تماس تلفنی، صدا زدن، نام کسی را صدا کردن، نامیدن، کسی یا چیزی را به نام خواندن، فرا خواندن، دعوت یا احضار کردن. خب حالا داخل جمله ها توضیح میدیم. I will call you later. من بعداً به تو زنگ میزنم. خب داخل این جمله call معنای زنگ زدن نمیده. I will call you بعداً به تو زنگ میزنم. I will call you later یعنی بعداً. I will call you later. Can you call me tonight? می توانی امشب به من زنگ بزنی؟ خب داخل این جمله معنای کال معنای زنگ زدن نمیده. Can you call me میتونی زنگ بزنی به من؟ Tonight یعنی امشب. Can معنای میتوانی رو میده. You شما call me به من زنگ بزنی tonight امشب. Can you call me tonight? She called her mom to ask for advice. او به مادرش زنگ زد تا مشورت بگیرد. She called او زنگ زد her mother مادرش را mom یعنی مادر to ask که سوال کند for advice یعنی مشورت برای for یعنی برای advice یعنی مشورت. She called her mom to ask for advice. He called my name. خب او اسمم را صدا زد. اینجا called معنای صدا زدن میده. He called my name یعنی او نامم را صدا زد. بعد I didn't hear him. اما من نشنیدم. بعد اما I didn't hear him من او را نشنیدم. He called my name. But I didn't hear him. Hear یعنی شنیدن. I didn't hear من نشنیدم. Him او را. He called my name. But I didn't hear him. What do you call this in English? این را به انگلیسی چی می نامید؟ خب call داخل این جمله معنای نامیدن را میده. What do you call این را چی می نامید؟ This in English یعنی این در انگلیسی. What do you call this in English؟ این را به انگلیسی چی می نامید؟ What do you call this in English? They called the police immediately. آنها فوراً پلیس را خبر کردند. They called اینجا معنای called معنای خبر کردن را میده. They called یعنی خبر کردن the police را immediately بلا فاصله. فوراً بلا فاصله. They called the police یعنی police immediately فوراً یعنی بلا فاصله. They called the police immediately. Immediately. خب دوستا جمله ها را تا میتونید تکرار کنید.
یعنی یک بار نه، دو بار نه، خیلی زیاد. اگه میخواید انگلیسیشم سریع رشد کنه باید تا میتونید تکرار کنید. همینجوری میشنید تکرار میکنید. این ویدیو رو استاپ میکنید. مثلا اینجوری they called the police immediately. they called the police immediately. اول کسایی که یعنی زیاد انگلیسیش خوب نیسته، اول خوب آیسته آیسته بگین، بعد تون کنید. اینجوری they called the police immediately. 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 تا میتونید بین 5 تا 10 بار تکرار کنید، بعد دیگه دغمش نشین. بعد از بار دیگه جمله را یا کلمه را همینجوری هر کلمه ای که جدید بود همینجوری تکرار کن. این باعث میشه که در ذهنتون بشینه. Please call me when you arrive. arrive. Please لطفاً call me زنگ بزن when you arrive. لطفاً وقتی رسیدی به من زنگ بزن. Please call me when you arrive. arrive یعنی رسیدن. when وقتی. you یعنی شما. arrive وقتی که رسیدی. لطفاً وقتی رسیدی به من زنگ بزن. Please call me when you arrive. arrive اینجوری تلفظ میشه. We call our teacher Professor Smith. ما معلمان را پروفسور اسمیت صدا میکنیم. پروفسور اسمیت صدا میکنیم. We call our teacher. ما معلم خود را پروفسور اسمیت اینجوری تلفظ میشه. اسمیت صدا میکنیم. We call our یعنی معلم خود را. teacher معلم. پروفسور یعنی پروفسور. I heard someone calling for help. شنیدم که کسی کمک میخواست. I heard من شنیدم گذشته میشه. گذشته heard. I heard someone یعنی کسی. calling for help. شنیدم کسی کمک میخواست. calling for help. I heard someone calling for help. She called her dog to come inside. او سگش را صدا زد که به داخل بیاید. She called او صدا زد her dog یعنی سگ خود را to come که بیاید inside یعنی داخل. She called her dog to come inside. او سگش را صدا زد که به داخل بیاید. Let's call a taxi. بیا یک تاکسی بگیریم. Let's call اینجا گرفتن میشه. Let's call بزار تاکسی بگیریم. ای تاکسی یعنی یک تاکسی. Let's call a taxi. بیا یک تاکسی بگیریم. I called my friend to invite him to the party. به دوستم زنگ زدم تا او را به مهمانی دعوت کنم. I called my friend to invite him to the party. من به دوستم زنگ زدم تا او را به مهمانی دعوت کنم. I called my friend to invite him to the party. party یعنی مهمانی. invite یعنی دعوت کردن. I called my friend یعنی دوستم to invite که دعوت کنم
to invite him که او را دعوت کنم to the party. They called off the meeting due to bad weather. آنها جلسه را به دلیل بدی هوا لغو کردند. They called off اینجا لغو کردن میشن. They called off the meeting یعنی جلسه. due to bad weather. due یعنی به دلیل. to bad weather. bad یعنی هوا، آب و هوا. They called off the meeting due to bad weather. due یعنی به دلیل. He called me a genius, but I didn't think so. او مرا نابغه خواند، اما من اینطور فکر نمی کنم. He called me He called me a genius یعنی نابغه. But I don't think so. اما من اینطور فکر نمی کنم. The doctor was called to the emergency room. پزشک به اتاق اورژانس فرا خوانده شد. The doctor was called to the emergency room. emergency room یعنی به اتاق اورژانس. emergency room. The doctor یعنی دکتر was called صدا داد to the emergency room. She always calls her grandmother on Sundays. او همیشه یک شنبه ها به مادر بزرگش زنگ میزند. She always calls. او همیشه وقت زنگ میزند. Her grandmother یعنی مادر بزرگ. On Sundays یعنی یک شنبه ها. Sunday یعنی یک شنبه. Sundays یک دانه اسکیمه یعنی جمعش میشه. همه یک شنبه ها. She یعنی بجای اسم خانم always همیشه وقت calls her grandmother مادر بزرگ خود را on Sundays. Don't call me late at night. شب دیر وقت به من زنگ نزن. Don't call me به من زنگ نزن. Late at night در شب دیر وقت. شب دیر وقت. Late at night شب دیر وقت. Don't call me late at night. شب دیر وقت به من زنگ نزن. Don't call me late at night. The boss یعنی رئیس called a meeting to discuss the new project. رئیس جلسه ای را برای بحث درباره پروژه جدید فرا خواند. Discuss یعنی بحث. The boss یعنی رئیس called a meeting یعنی جلسه. To discuss یعنی برای بحث. The new project یعنی پروژه جدید. The new project یعنی پروژه جدید. The boss called a meeting to discuss the new project. شماره 19. If you need help اگر نیاز به کمک داشتی اگر نیاز به کمک داری just call my name. اگر به کمک نیاز داشتی فقط نام مرا صدا بزن. اینجا call به معنای صدا زدن نمیده داخل این جمله. If you need help اگر به کمک نیاز داشتی just call my name. فقط فقط نام مرا صدا بزن. He called. He به جای اسم مرد
called me yesterday. او دیروز به من زنگ زد. He called me yesterday. او دیروز به من زنگ زد. Yesterday یعنی دیروز. He called me یعنی او به من زنگ زد. گذشته میشه. called یعنی در گذشته اتفاق افتاده. بعد I missed his call. اما تماسش را از دست دادم. missed I missed his call. من تماسش را از دست دادم. بعد اما I missed از دست دادم his call یعنی تماسش را. He called me yesterday. بعد I missed his call. خب دوستان، این بود درس امروز. از شما خواهش میکنم که چینل را سابسکرایب کنید، ویدیوها را لایک کنید، هر نظری داشتین میتونید در کامنت نوشته کنید و به دوستانتان کسایی که میخوای انگلیسی یاد بگیرن شیر کنید تا آنها از این درس ها بهره ببرن. خدا نگهدارتان. خداحافظ.